بیاد. نه فدات بشم، فقط همینجوری آدرس بده. نه نیازی نیست عزیزم، نیازی نیست، قربونت برم. از این مستقیم برم، بعد سمت راست، بعد سمت چپ، درسته؟ آره. میری تو خیابون اصلی اینجا؟ اگر که رفتی خب اگر که رفتی سمت راست که رفتی سمت چپ اگر که رفتی خب اگر میخوایی بیاد. نه فدات بشم، فقط همینجوری آدرس بده. نه نیازی نیست عزیزم، نیازی نیست، قربونت برم. عزیز دلم. نه فدات بشم، نگاه من مستقیم برم، درسته؟ نگاه خب بیا تو بهتون بگم. نه عزیزم مزاحمت نمیشم. نه، مستقیم برم، فدات بشم، مستقیم برم، بعد سمت راست، بعد سمت چپ، درسته؟ آره. فدات بشم. حالا مرسی. بیا تو بهتون میگم. زنده باشی، سپاسگزارم عزیزم. حالا بیا تو بهتون بگم. باز باش. کشوره؟ 26. میخوای سوار شی؟ بیا من خودم به طرف دارم. بیا سوار شی. شرمنده. دشمنت شهرونده. میخوای صندلیچی برم پایین تر؟ یه راحته. آره. جان؟ بزن عزیزم، راحت باش. ببخشید. فدات بشم، خیلی لطف کردی عزیزم. دست گل در نکن با دست راستت. خدا نگهدار.